سلام، مریم خلیلی هستم. خوش اومدید به کارگاه خودتون، کارگاه پارسی. امروز قراره یه لعاب خیلی جذابی رو بهتون آموزش بدم که ترکیب این لعاب به همراه سیم مفتول مسی یه بافت و رنگ جذابی رو به کارمون میده. اولین مرحله باید داخل این گلدونمون رو لعاب ترانس ساده بزنیم. اگر نمیدونید که لعاب ترانس ساده چجوری درست میشه، بهتون پیشنهاد میدم که حتما به این لینکی که این بالا براتون میذارم سر بزنید. برای شروع من میام دور تا دور لبه کارمون رو برای اینکه لعاب یک نواختی بگیره لبه کارمون چسب کاغذی میزنم. خب حالا به این ظرفمون استراحت میدیم، چون داخلش لعاب ریختیم بدنمون آبش رو به خودش جذب کرده، به خاطر همین بهش استراحت میدیم تا کامل خشک بشه تا بریم سراغ مراحل بعدیمون. فرمول لعابمون به این صورته که 90% F38 به علاوه 10% کربنات سدیم به علاوه 0.5% اکسید کوبالت. برای اینکه بتونیم لعابمون رو با قلمو اعمال کنیم، من بهش 20 تا 30% گام سلوشن اضافه میکنم که اگر نداشتید میتونید از چسب CMC استفاده کنید. حالا بریم سراغ درست کردن این لعاب جذاب. الان من میخوام 100 گرم از این لعاب رو آماده کنم. 90 گرم F38 رو وزن میکنم. ده گرم کربنات سدیم اضافه میکنم. حالا 0.5 گرم بهش اکسید کوبالت اضافه میکنم. خب حالا شروع میکنم این لعابمون رو با آب خیلی کم هاونش میکنم. این حالتی که تقریبا خمیری میشه بهترین حالت واسه سابیدن لعابامونه. حالا بهش میخوام گام سلوشن اضافه کنم. گام سلوشنم به میزان 25 گرم میخوام اضافه کنم. فقط حواستون باشه که گام سلوشن لعاب رو بعد از یه روز قبل آماده کنید، به این صورت که هر مقداری که گام سلوشن ریختید 2 برابرش آب اضافه کنید و خوب هم بزنید. حالا بهش آب تصفیه رو اضافه میکنم تا جایی که مناسب باشه. ببین چه لعاب صاف و یک نواختی شده. خب حالا گلدونمون رو میاریم. همونطور که میبینید تقریبا یه روز گذشته از زمانی که لعاب داخلش رو زدم و کاملا ظرفمون خشک شده. حالا سیم مفتول رو کاملا من از روکش پلاستیکیش جدا کردم و حالا اینو میخوام دور گلدونم بپیچم و نحوه پیچیدنش دور گلدون کاملا سلیقه‌ایه.
خب همونطور که میبینید سیم پیچیش رو انجام دادم. فقط حواستون باشه توی قسمت رینگ سیم قرار نگیره چون باعث چسبیدن ظرفتون به کوره میشه. شما اینو هر طور که خودتون دوست داشته باشید میتونید بپیچید، کاملا سلیقه‌ایه. حالا من با کمک قلمو لعابم رو روی کارم اعمال میکنم. چند دست لعابتون رو اعمال کنید تا ضخامت مورد نظر رو بهتون بده. قسمت رینگمون هم همینجا پاک میکنیم که کارمون تمیز در بیاد. بعد اینکه کارمون خوش شد لعابش، روش انگشت میکشیم تا کاملا صاف بشه. خب حالا میریم سراغ قسمت‌های دیگه‌اش. چون ظرفتون گوز داره، سطح صاف نیست، باید دقت کنید که هی لایه لایه آروم آروم بزنید، اجازه بدید خشک شه، بعد برید قسمت بعدی. خب دوستان، همونطور که میبینید کل کار رو من لعاب زدم. شما این لعاب رو هر طور که خودتون دوست دارید میتونید حتی با پیستوله هم اعمال کنید و توی مقدار زیاد هم میتونید درستش کنید و قرقابی کنید. من چون میخواستم کم لعاب درست کنم به خاطر همین روش قلمویی رو انتخاب کردم. حالا کامل با حوصله و به آهستگی روی کار رو با دستتون صاف کنید تا همه این پینهولا و سوراخ‌های ریزی که زده برطرف بشه. خب دوستان، اعمال لعاب گلدونمون تموم شدش. حالا من به این ظرفمون زمان میدم تا کامل بدنمون خشک بشه، به خاطر اینکه بیسکویتمون به خودش آب جذب کرده، پس احتیاج داره که کامل خشک بشه. بعد از اینکه کامل خشک شد میذارمش کوره تا توی دمای 1000 درجه پخته بشه و بعد با نتیجهش برمیگردم پیشتون. خب دوستان، اینم نتیجه بعد از پخت لعابمونه که همونطور که میبینید یه لعاب سرمه‌ای جذاب بهمون داده و سیم‌های مسیمون هم که آب شده و یه بافت خیلی جذابی رو به لعابمون داده. فقط حواستون باشه که این دوندونه‌ای که میبینید به خاطر اینه که خب من هم زیاد هاونش نکردم لعابمون رو، هم که از الکمش ردش نکردم. اگه شما خواستید که بافت لعابتون یک دست و صاف باشه، حتما هم خیلی بیشتر زمان بذارید واسه هاونش، هم که از الکمش ردش کنید. کلا نتیجه خیلی جذابه به نظر من. شما هم حتما توی کامنت ها به هم بگید که نتیجه رو دوست داشتید یا نه.
امیدوارم از این آموزش نهایت استفاده رو ببرین و باهاش کلی کارهای خلاقانه بسازید و لذتش رو ببرید. یادتون نره با لایکاتون به همون انرژی بدید و توی کامنت ها با همون در ارتباط باشید. توی ویدیو بعدی میبینمتون. خداحافظ.